او یو شی باید پام کې ونیسو چې نورو کې عیب لري مونږ باندې دوا خبره ضروری ده. یو شکر ایستل چې مونږ مثلا جوړ یو، او بل هغه سره دومره کومک کول چې دا د مونږ نه یو امتحان ده. دا د مونږ نه یو امتحان ده چې مثلا که یو څوک داسې کمبودي لري تاسو به ورسه څه کوئ. دلته د مونږ امتحان دي، باید دا سر ته ورسوو چې ورسه ډیر په احترام چلند وکړو. او زورول خو بیخي لوی جرم او لوی ګناه ده. هیڅوک نه غواړي چې مثلا کوم کمبود پکې، خو ولې چې دا ذاتي یا د یو لامل له امله مونږ یو مشکل پیدا کړ، نو دا د خندا ځای نه دی. دقیقا. ښه، نن په همدې مسلې یا د دې مسلې په ادامه غږیږو که نوره کومه بله خبره ده، نو اوریدونکي به راسره پاتې شي. درنو هیوادوالو، په دې خبره خو هم تاسو پرون پوه شوئ چې د دغې مسله کې هم ارثي موضوع ګډه ده، او هم پکې د کروموزومونو بدلون. بله. او په خاص توګه د عمر د یا د مور د ډېر عمر مسله ده. د عمر د ډېر عمر مسله دغه دقت اورینه مخدا بسونه کور ودان. کور ودان. نن به یو نوی خبر پیل کو. نه نوی خبر خو پیل کې ده. د عمر د ډېر عمر مسله څنګه په آخر ماشوم کې عمر ډېر یا په اول ماشوم کې عمر ډېر یا څنګه؟ نه نه، او دا مثلا باید د سلویخ کلن نه که مور ماشوم راوی چه که اول ماشومی که آخری فرق نکی آقا مشکل سماوجه کیگی. اولت این داده چه مثلا د عمر لویوال سره یا دیردول سره به بدن که زین تغییرات رازی، مثلا هم دستی تاسو گوری چه مثلا جلد زن خرابه ای، پوتی که زن خرابه ای، نه هم دستی دنن هم کروموزومونه که تغییر رازی ضعیفه کیگی، انو بد اغیزه لری ماشو. نو دیسی حالت که بیان مور سکولیش خو مور باید دخپل ماشومان مثلا ویل کیگی چی مور ده شل کلنه تر سلویخ کلنه پوری خپل ماشومان باید راورینو که تصمیم لری ده ماشوم، او که بیانشنو واقع تصمیم نتیر شیا ماشوم دانه چون بیال تحصیب زکه چی بیا معلول ماشوم سره دو خپلم پریشانی په زحمتی، او ماشوم هم په زحمتی، اغه زن دا شرایط سره شي برابر ولا بیا ورته زوري مشکل ایجاد کوي. نن نوې موضوع. بله، ما شش بخش در اختلالات عصبی رشدی داشتیم که یکی از این بخشا اختلال طیف اوتیزم است. بله، اوتیزم اسپکتروم دیسوردر. تایف هم به خاطر میگن که اینا زیاد آلت متغیر داره، یعنی فکر کنین ایالت بین یک تا صد درجه بندیش فکر کنین است. یعنی از آلت خفیف و ضعیفش گرفته تا آلت شدیدش بنا نیره میگیم که در یک تایف، یعنی در یک ساحه قرار دارن ایالت. کدام مشخصات یک کودک داشته باشه که تشخیص شوکی دچار اوتیزم یا در خودماندگی، ترجمه که بر اوتیزم میکنن بزن در خودماندگی، در خود فرو رفتگی، شخص با بیرون خود رابطه نداره. اتو کودک ها رابطه اجتماعی ندارن، یعنی در ارتباط اجتماعی خود مشکل دارن، با دیگرها تماس برقرار کرده نمیتونن. در این مشکل رنجم که پدر مادر میکشه به میخاطر عزیز که رابطه تقریبا یک طرف است، یعنی پدر مادر محبت میکنه اما از کودک پس جواب و محبتی نمیگیرن و این بر بعضیا آزاردهنده میباشه. خب اگر کودکی داریم که در روابط اجتماعی خود مشکل داره، رفتارا و علایق و فعالیتاش تکراری و محدود است، کودکایی که آتیزم دارن چی میکنن؟ اول خود دو سه موضوع محدود یاد میگیره، زیاد چیز یاد گرفته نمیتونه، بعدش اونم چیزی رو که یاد گرفته تکرار کرده میره. مثلا در خانه میان سلام دادن اما تو 5 دفعه چرخ خورده میره با کلیگ دست بیته، اونم یک چیزه بار بار انجام میده. اگه کودکی داریم که کارا تکراری و فقط دو سه تا کار بلد است، به این فکر شویم که شاید دچار آتیزم باشه. هیجان و عواطف خود بیان کرده نمیتونن و از دیگران هم فهمیده نمیتونن، نیا در دنیای خود مصروف هستن.
بسیار علامه مهمش است که تماس چشمی برقرار نمیکنن، چشم به چشم نمیشن. شما میفهمین چشم به چشم شدن بسیار اطلاعات و احساسات انتقال میتد دو طرف با یک نگاه کردن، ولی اینا اونمو تماس چشمی را نمی داشته باشن. هم در ارتباط کلامی مشکل دارن، هم در غیر کلامی، یعنی ارتباط خوب با دیگر را برقرار کرده نمیتونن. مشخصی دیگه یک مشخصیش نمیشد که اینا ارتباط درست برقرار کرده نمیتونن. دو، در مقابل تغییر بسیار مقاوم هستن، تغییر نمیکنن. و سوم، در مقابل محرک ها یا عوامل بیرونی واکنش افراطی یا تفریطی دارن، یا بسیار عکس العمل نشان میتن یا هیچ عکس العمل نشان نمیتن. اگه یک کودکی داریم که یک حالت است، میشه به این فکر شیم که شاید دچار اوتیسم باشه، اسباب بازی خود همیشه یک رقم میچینه، همیشه هم یک رقم. مثلا اگر موتر کلان داری اول مانده دوم، همیشه اون رقم میمونه، غیر از او کدام تکنیک دیگه یا یک ابتکار دیگه نمیکنه، یعنی ابتکار پیش از اینو نمیباشه. با اشیای بیجان بعضن علاقه بسیار خاص پیدا میکنن، به یک چیز بسیار علاقه پیدا میکنن، مثلا یک سامانک بازیشان است یا یک توته سنگ است که تزونمو دیگه ارتباط بسیار قوی پیدا میکنن و او را همیشه که خود دارن و دوست میداشته باشن. بعضن حرکات تکراری انجام میتن که میتونه برای خودشان آسیب زنندان باشه، مثلا سر خود به دیوار زده میرن، موی خود میکنن، بدن خود دندان میگیرن و امثالش. خواه دوستای از نازنین، یک چیز ما در قسمت مشکلات باید بگیم که وقتی ما یک علامه را میگیم، یک علامه به هیچ عنوان تشخیص کننده نیست. این علامه پهلوی هم معنا پیدا میکنه. مثلا شما کودکی دارین موی خود میکنن، مانایز نیست که آتیزم است، شاید او وسواس داشته باشه، یعنی بس با یک علامه تشخیص نمیشه. وقتی ما علائم میگیم پهلوی هم مانده، اگر این علائم دیده میشه در اون صورت میشه که ما فکر کنیم و تشخیص هم باز خود ما نمانیم، بریم از متخصص کمک بگیریم. ولی فقط یک توجه، ولی به یک علامه خب به هیچ عنوان شما تشخیص کردن تشخیص نکنین. بله، یا مسئله دیگه دکتر سپتا ویل چه در تغییر پوران دیر قوی، یعنی کبل سوکمو غواری چه دیده تا در خوی خاصیت تغییر که هم نشکنه نمیتونه. بله، اینا توانایی و ظرفیت. تغییر چه وقت واقع میشه نسیم جان؟ وقتی ما یاد میگیریم. نه ما چه وقت تغییر کردیم؟ یک چیزی یاد گرفتیم. نه من بس خودت مثلا یک چیزی گفتم، تو یاد گرفتی، اون سبب یک تغییر در وجود تو شد. یا تو برام یک چیزی گفتی، من اون رو یاد گرفتم، تغییر کردم. تا وقتی که من گپ تو رو قبول نکنم یا یاد نگیرم، خب من تغییر نمیکنم. اینا قبول کردن گپ نیست، یاد نمیگیرن، درک نمیتونن، با او خاطر امکان تغییرشون وجود نداره. در یک کار یا یک فعالیت خاص بسیار میتونن عالی شون. چی معنا؟ شما در آتیزم اتوالت هایم دارین که مثلا یک کتابچه تلفونه، مثلا 10,000 نمبر تلفون است، برش بتون فقط ورق بزنه، یعنی 10,000 در یک ورق زدن دیگه یاد داره، یعنی دقیق در حافظی قوی به قوی ده؟ بله، خود در یک بخش میتونه اینا. بله، در معمولا در حافظی شان یالت است، حافظی فوتوگرافیک دارن، یعنی عکس میگیره مغزشان، عکس میگیره، اسکن میکنه. بله، اینی گپتون خوبی شد، یعنی اینا نیست که مثلا او عداد یاد گرفته، اونمو عکس در مغزشان ثبت میشه. بله، حتی مثلا تو راست که شما مثلا بگوین که در 5 عمل سال 1380 درست کدام روز بود، این بر تو میگه که شنبه بود یا دوشنبه بود یا پنجشنبه بود، اون قدر مثلا. بله، یا بعضا بر علاوه از این حافظه، اینا میتونن بعضشون موسیقی را خوب یاد بگیره، یا مثلا ریاضیات را خوب یاد بگیره، یک بخش بسیار میتونن قوی شن. به می خاطر یک بحث گفتگو علمی همیست که ما شما در شروع بحثای خود داشتیم که انسان متعادل متکامل، یعنی اگه تعادل نباشه، یک بخش باشه، ما او را انسان سالم گفته نمیتونیم. این مثالش در اینجا است که اینا در یک بخش بسیار وارد میباشن اما سالم نیستن. حتی با سر از اینها یک نام مانده به نام سندروم ساوانت یاد میشه. ساوانت در شاید کلمه فرانسوی باشه به معنای دانشمند، کسی که بسیار لایق باشه در یک چیز. یعنی اینا یک سندروم دارن که دونم یک بخش بسیار وارد میباشه. سندروم دکتر سبسی شدی؟ سندروم ای را ما توضیح میتونم، ای باز برتون توضیح میتونم که چی مانا میتونم.
اما در پولی از اینکه اینا مثلا قادر هستند که مثلا بگوین که 5 سال پیش در تاریخ 8 کدام روز بوده، با وجودی که را برد گفته میتونه شاید لباس خود پوشیده نمیتونه، شاید بودی چپ راست خود فهمیده نمیتونه. بیا موری پلار رازی و را پسی گی بیدا مرشوم و یا وحی تا باوی چی پلانه خبر دستی دا پیاد دا او زما خبر دن دی پیاد یا پلانه کار دن دی پیاد دا پلان که کار سم نده کرده او دونا غار دا خبر سو کال مخ که دی پیاد دا دست داغ مسئل شده. متاسفانه دا وطن ما انوز یک مفکوری خراب است که هر مشکل ما آجل به ادب و اخلاق شخص ارتباط میتیم، دالی کو به مریضی ارتباط داره. ما اینی گفه باید بفهمیم که شخص مریض به کمک نیاز داره، نه به ملامت کردن. نه مثل ازی که شما خوینی سل که حل شده، مثلا یک کسی قلبش وال قلبش تنگ است و شما سرش غال مغال کرده برین که چرا روز را رمیر چرا کبود گشتی، ولی را چون ما فهمیدیم این کار نمیکنیم. نی در مشکلات روانی ما روزو داریم، ما به اینجا برسیم که یک کسی که مشکل روانی داشت ملامتش نکنیم. بله بله. کمکش کنیم و اوضاع را بدتر نسازیم. خوشبختانه در شهر خوبتر است، ولی در اطراف انوز متاسفانه این موضوع بونمو شدت خود جریان داره و آسیب میزنن. در قسمت از این گفتی که این گپ میفهمی چوری را نمیفهمی، مثل که مولانا نصیرالدین میگه گوشت گرفت پیش رادیو من که این پشک نخورست بیشد، پس همت که گوشت برده رادیو رو شکستان که گپ کل دنیا رو گفته میتونی یک پشک پشت گفته نمیتونی. حالا فرق میکنه کار کرده، هر چیزی فرق میکنه. بنان اگر ما کودکی داریم که تماس چشمی نمیتونه، موضوعات خوب یاد گرفته نمیتونه و احساسات درک نمیتونه و احساسات خود ابراز نمیتونه، به این فکر شدیم که کودک ما دچار آتیزم شده. ما باز یادآوری کنم که بله، نگهداری از کودک آتیزم از عقب ماندگی های ذهنی بسیار مشکل است، ولی ما بخاطر که ایره پیام رسانده باشم میگم شما فکر کنین خداوند متعال یک مهمان خانیتان روان کرده، با پاس خداوند متعال چی نوع مواظبت میکنین از این مهمانتان؟ گرچه گفتیم در دیگه ممالکی مسئولیت ها را معمولا دولت میگیره، چون از توان یک فامیل واقعا بالا میباشد، مصارفی که دارن، حالتایی که دارن اینا. ولی در وطن ما کوی امکانات نیست، ولی ما باید با مهربانی کامل، برخورد خوب انسانی و هر لحظه که برشان خدماتی را میکریم ثواب واقعا به یاد ما باشه که ثواب بی پایان میبریم که از تو موجودات ما مواظبت میکنیم و کمکشان میکنیم که بتونه زندگی کنه. و ایران باید بگویم که معمولا ایالت یا آتیزم با ADHD و سرع یا اپلیپسی یا مرگی حالت کاموربید یا یک جایی میتونه باشه، یعنی در بله میتونه پیش از اینا اکثرا کمبود توجه و تمرکز هم باشه و بعضا عملات اپلیپسی هم پیششون واقع شود. بله خبرم نکوله چه هم دغه دغه یو غالم شو دغه شینه پکې نشته کنه، یعنی دغه مسائل دی پکې د دې وجود کې دغه ناروغي ده. یو په یو هنر کې نه یو ارسه کې دوی کول شي چې رښتو کې او قوی رښتو کې بس. بله نور بس تغییر نه لري. بله اترام نیست که کل شانتمن د یک بخش خو معمولا در یک بخش بسیار میتونن خوب باشن که اون د دیگه ممالک هم تو میکنه. اگر شما بعضن چینل های خارجی رو تلویزیون رو تعقیب کنین، این طفلک ها چیرای خاص دارن، خود چریشان با دیگر ها فرق داره. یک چیرگک های گرد می داشته باشن، چشمک هایشان کمی کش شده می باشه. بله یک شیپ تیپ خاص داره که سوی شکل هم وای دکتر سیب سوی شکل خو نمیشه بگیم چون خو فرق دارن با چیرای عادی فرق داره. همیشه طول گرد بله بله یا چیره مشخص اینا مثل خوار برادر هم دیگه معلوم میشن که ببینین فامیده میشه با حالت عادی بله. فرق داره. خب بله اینا چون یک بیلس قنبری یا مثلا کومی بله خچه قنبه چه قنبه کلوله کلوله چشمه مرا بسیار خوش میاد چیرایشان، بسیار نازنین مردم هستن اینا، در دنیای خود هستن، بسیار
موجودات پاکی هستند. اما بر صورت چون گفتین سوی شکل اینا چون یک بی‌نظمی کروموزومی است، سندروم اینا مت یک معنایی تا که شما یک سلسله مشکلات دارین، دیگه یک مشکل خاص ندارین. اینا مثلا ذهنشون خوب کار نمیکنه، چهرهشون نتره، زبانشون مثلا بزرگتر است، عضلاتشون ضعیف‌تر کار میکنه، زودتر به عملات قلبی دچار میشن. اینا تو یک مجموعه امراض و مشکلات به نام معمولا سندروم میتونیم یاد کنیم. اینا بنان اونها موالت خاص داره و شما بعضن چینل ها رو ببینید، مثلا اینا رو در مکتبی برشان رقص یاد داده، آوازخوانی را مثلا یاد داده، اونم تشخیص کرده که هنر نقاشی ورته زده در اون یک بخش خود که اونا میتانسته کمکشان کرده و در اون بخش خود بسیار خود میدرخشن و ساتشان هم روی زمان کار و مهارت تیر میباشه. یعنی در حقیقت یک سرگرمی بسیار خوب میتانه که برشان پیدا شه. داری سلام. بفرمایین سایب. سلام خدمت شما دار. علیکم السلام و رحمت الله. مشنایم سر بفرمایید. دکتر صاحب من یک مشکل داشتم از دوران کودکی، می تو در دنیا کمدیم می تو هم از نگاه مغزم از دیگه وجود ضعیف بودم. دکتر صاحب وقتی درس می خوندم در درس هم مشکلات داشتم، وقتا که فکر می کار میکرد خب می تانستم درس می خوندم، اول نمره می شدم، گاهی وقتا که فکر می کارم کردن برای مشکل بود. و دیگه ای که به دیگه کار آمامو تو وقتی که مغز این کار میکنه خب به فکر این کار میکنه، میتونه دیستیم هم کار میکنه، اما وقتی که مغز این کار نمیکنه درست هیچ کار به درستیش انجام داره نمیتونم، زبانی من به درستی حرکت نمیکنه. دفتر سید تو دیگه این کارهای مشتبه میشه و به خودش بسیار تشریش نید. دفتر سید دیگه ای که بسیار تشریش نمیدون چی توی که اشتباه از مثل زد گردی اشتباه گفتم، کار اشتباه کردم، مردم چی خواد گفتن، چی خواد شد، زیاد تشویش من دفتر شد دیگه، خانواده هم تو فکری نکردن، کاری نکردن داخل خاطر من دیگه، می تو جو بسیار من سرزنش میکنم که چطوری کار نمیتونی، چطوری که نمونی، چطوری درست نخوندی. وقتی برشان نسیمی تو مشکل دارم دفتر شد جیو باید نمیکنم کنم هم گفتم درس خونده نتانستم، دفتر زید بسیار به خاطرش تشویش کنم چی رو من نتانستم دیگه، حالی هم همه تو بسیار دلتنگ میشم دفتر زید، خیلی وقتا دیگه زیاد تشویشم، بعض وقتا کم دیگه خوب بسی مالا، بعض وقتا هم تو بسیار دیگه تشویش نمیشتر و روزیم یک لحظه آرامش ندارم دفتر زید، زیر تشویر میرون دیگه هیچی خوشی نمیره. شما چند ساله شدی؟ جای رفتن دیدیم چه خوشی نمیه قد کستیشی نمیگه کنم چطور کنیم دفتر زب دفترم رفتم دیگر نمیفهمم که چی تکلیف است. چند ساله شدی؟ چی میشه خط نمیدون که چی هستی مشکل. چند ساله شدین شما؟ 23 ساله دفتر زب. 23 ساله و وقتی پیش دکتر رفته بودی تا دوا میخوردی کمی خوب نبود حالت؟ دفتر زب دو ساله خوب دیم مادر من به دکتر بوده بود گفته بود این ضعیف هست، مغزش ضعیف هست دیگه، اون وقت او دوای تحصیل نکد، فایده نکد دیگه. حالی هم که دکتر مغز اعصاب رفتیم دکتر سبو ایجی نمون که من گفت بزنم، گفت نه تو مشکل نداری دیگه کمی دوا بود، اما یک دکتر دیگه که دیده بود من دکتر سب و میگفت تو هفته دیگی داری دیگه، نه تو میخندی، تو خنده میتونی افزدن ایستم دفتر سیب خنده و گوزی و کلی بیچی مدد خوزه دیگانی کلی چی منام و نظام زیده چیزی که خود میتید زیر حافظه ندارم شهر رو سشش میتونم دیگر نمیفهمون چی کنم دفتر سیب. من معلومات بیتم، تشکر از تماست، زنده باشیم. زنده باشیم، خداحافظ. خداحافظ. اول در قسمت از اینکه اگر کسی خنده کرد یعنی که افسرده نیست، گپ درست نیسته. حتی یک جمله است که میگم کسایی که بیشتر غمگین هستن بیشتر میخندن، یعنی از درد غم خنده میکنن. و یا حتی شما او داستان خبر دارین که یک کسی رفت پیش دکتر، پیش روانشناس که بیادر تو غمگین هستم و جگرخون هستم، حالم خوب نیست. گفت بیادر فلانه جای بوری یک هنرمند است، نمایشات داره، بسیار خنده داره، بسیار ساعت مردم تیر میشه، یک دلقک
بیدر اونمو من خودم استم خودش لگار میخندان ولی خودش ولی حالا خودش خراب بود. بنان خنده کردن همیشه به این معنا نیست که ما یعنی افسرده نیستیم. ما هم که پیشتر هم گفتیم مجموعه علائم پهلو به پهلو قرار میتیم، از او یک چیزی میتونیم نتیجه گیری کنیم، مثل این جنجالک ها که شما توته ها را پهلوی هم میمونید تا یک شکل جور شود. یا رزمی دکتر سیب پروانه کم کردم ویل یا تفریخ پروانه هم لرله نو که ما خبره رقلم دیسم دی مسئله پوره چی منگا دلتا مثلا خاند و خالق بس سنگا فکر که سنگا نو یعنی منگ مجبور یو چی ده خبروانه یا ده خلق و ده خوخه ده پاره یا مسئله دست بیان کو یا مطرح کو یا رای کو چی آقی خوشحاله اوسی اما داشت بخپلا کمالت که کم مشکلی نی یا ستونزه نی یا فشاری نی اما داش موږ په خپل په کمالات کې مثلا د کرسه سبید پینزو بجونه چې د شروع کې په درس او په معنی خاندي او په پروګرامونو په جوابولو مشورې ورکول تر لاس په جوړ شپې سمره مشکل. اما د خلکو د پاره بیا یو لبخند یو مسکا یو ادا تبسم لري کور دی بده نه ته لطف کوي ته هم داسې ډیر په خنده شهرت لرم نور استادان چه وای مثلا استادان یو بل پسی زین زین خبری که چه مثلا دخو استاد نداره ما چه دقا که یای بوای دوایت سیاست نداره داری تو خاندی ولی تا که یاد قهرمانیشته ما پخپل اول دل چه دیر ناخالی و پریشانی سمخوی ولی تا دی برنامه خمخته بوده کور بدن. بنان خواهر از نازنینم گوش کنین، من چند چیز بر شما بگویم. اول خو آلی ملامت کردن فامیل هم چیزی رل نمی کنه، فقط ایره به خاطر فامیل های دیگه میگم که وقتی کودکتان مشکل داره، بیالی داره، ضعیفی داره، کسالت داره، لطفاً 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 ملامتش نکنین، سرزنش نکنین. یک بار برین پیش دکتر رای حل پیدا میکنه. یک بار شما در زندگیتان یادتان بیارین ایت روزی نبوده که مریض باشین که اوصیلی از جای استاد شدن نداشته باشین. چرا فکر نمیکنین که دیگران میتونه این مریضی را داشته باشه؟ یک کسی جیگرش مثلا کم کار است، یک کسی عضلاتش ضعیف است، یک کسی مغزش خوب روش نکرده، اینو هر کدامش سبب میشه. یک کسی خوب عزم و جذب نمیتونه غذا را، بنابر دلایل مختلف شخص میتونه بیال و کسل و بیرمق باشه. ما که با ملامت کردن شوزار خوب نمیسازیم. اگر اینا ازم کودکی کمک میشدن بسیار خوب میشد. برنامه را دوستا شنونده باشم، ما سر مشکلات حرکتی هم صحبت میکنیم، مثلا اونجا صحبت میکنیم عضلات کودک ضعیف است که تا بعضن شما میتونین امتحان هم کنین، مثلا پیش متخصص که میان فرض مثال ما پای کودک که دست خود فشار میتیم میبینیم چقدر پای خود میتونه مقاومت کنه. یا حتی در کلان هم هم تو میگیم تو دست طرف خود کش کن، ما دستش طرف خود کش میکنیم میبینیم مقاومت دو دستش چک میکنیم که دست چپ و راستش چقدر تفاوت کرده مقاومتش یعنی عضلاتش. بنان از خوردی وقتی ما متوجه میشیم که کودک ما ضعیف است، بیحال است، خوب را رفته نمیتونه، زود خسته و مانده میشه، بجای از اینکه ملامت کنیم که بلا زدی تا تو سایت تو راست چنان است، بریم پیش دکتر کمک بگیریم مشکل حل کنیم. بعضن هم تو کی خواهر ما گفت بله میتونه مغز رشد شایسته باشه، خوب رشد نکنه. وقتی مغز خوب رشد نکرده دیگه جای را آسیب میزنه، عضلات خوب کار نمیتونه، خود عضلات مثلا درست پوت امو حرکات صورت نمیگیره، اونجا یک پتانسیل عمل داره و ضعیفی میکنه بدن. یا انرژی خوب نمیرسه، یا ما افسرده هستیم فکر زیاد میکنیم انرژی ما مصرف میشه. اینا رو با ملامت کردن که ما اوضاع رو بدتر ساختیم با یک دلسوزی نیاز داشت. بنا خواهر گل نازنینم، اول چیزی که میگی اما تو که شما گفتین یک مجموعی از آلات شما قصه میکنین، من جمله افسردگیتان که واضحا دیده میشه که وقتی شما جای خوشتان نمیه برین دیگه شرم خجالت هم دارین، زیر تاثیر میرین، یه سایه که دیگه خودت تقویت میکنه. هیچ برای من یک کسی همه قبوگه که من آدم خجالتی هستم، من میگم تو افسردام هستی یا میشی، به خاطر که یک احساس بد، احساس بد دیگر تولید میکنه. ما از چهار طریق احساس ما تولید میشه، همین که ما خوش میشیم یا خفه میشیم یا سرحال هستیم یا غمگین هستیم، از چهار طریق تولید میشه. یکی از طریقا یک احساس، احساس دیگره، یک حالت، حالت دیگره. وقتی شما افسرده هستین مضطرب میشین، مضطرب هستین عصبانی میشین، میبینین یکی دیگه خود چی میکنه تولید میکنه. ولی خواهر ما به یک تداوی دوامدار نیاز داره. اگر شما دوا گرفتین و دوا میگین فایده نکرد، یک چیز یادتان باشه، حداقل از پیشرفت مشکلتان جلوگیری کرده او دوا. در بعضی وقتا دکتر رو میدانه میکنه که دوا تو رو 100% خوب میسازه، بر بعضی مریضی ها نداریم مثلا رای حل،
ولی حداقل از پیشرفت جلوگیری میکنیم. مثلا یک کسی مادر خود یا پدر خود میاره پیش ما، پدرش یاد فراموشی پیدا کرده، دلش نازک شده، قصای سابقه را کده رئیس، بوی نمیفهمه، نامای اولاده از پیش غلط میشه. یا مثلا یک خانه 20 سال پیش داشتن، آلو را فروختن، یک جای نو خریدن، همیشه میگه بریم خانه دوخانی 20 سال پیش میره. خب ما میفهمی دیمانس گرفته شه و میفهمی دیگه قابل برگشت نیست. دوایی که میتیم حداقل از پیشرفت مریضی جلوگیری میکنیم که از این بدتر نشه. این مثل که دم ها و یک چیز را پرتیم یک کم امو فشار هم کم شود، کم شود. بنوان یا مثلا پروسه را کند بسازیم، شاید ما بیخی جلوگیری هم نتانیم ولی کند بسازیم، به جایی که یک سال بود از پای بیفته 10 سال بود. ایتو یک مثال میگم. بنوان اینا حتما به یالتایی که میگه خون بیخی واضحه که تداوی وجود داره، این چیزایی که خواهر ما گفتی کلش قابل حل است، کلش قابل حل است. ولی حتی اگر قابل، ما یک جای رفتیم تداوی ما جواب نداد، معنی از این نیست که ما دیگه توقف کنیم بگیم نشد، دکتر دیگه میریم ولی مشکل خود پیگیری میکنیم. این خواهر ما حتما دکتر مغز و اعصاب، دکتر مغز و اعصاب، تداوی خود ادامه بتن و من مطمئن استعمال میشه، دم نسخه اول میتونه علائم شه کنترل کنه. حتی اگر نتونست پس میریم مثلا 10 روز تاثیر نکرده دوا، 10 روز بعد باز دوای خود گرفته میریم که دکتر صاحب تا این 10 روز من نتیجه نرفت، دکتر بر ما توضیح میده، یا میگه که هنوز صبر کو، یا میگه خود 10 روز که تاثیر نکرده بیا که دوای تا تغییر بتیم یا دوزش تغییر بیارم تا بالاخره اون مشکل حل شه. ما کت دکتر خود دنبال حل مسئله باشیم، نه دنبال از این خود دکتر محمد هم چطور شده چنان شده. نه، ما مشترکاً میخواییم این موضوع حل شود. دوستانه پس میریم، بگله مندی نه، دوستانه میریم دکتر سریم، دکتر هم با تمام وجود میخواییم مریضش خوب شود دیگه، اینم یه ارزوی کل دکتر است. ولی نتیجه نداده، باید بنابر دلایل مختلف، تشخیص خوب نبوده، دوا خوب نبوده، دوزش کافی نبوده، خوب مصرف نشده، با وقتش مصرف نشده اینا. ولی پس میریم که دکتر صاحب هنوز ما نتیجه قناعت بخش نرفتیم، دکتر بر ما توضیح میده، تشریح میکنه که موضوع از چی قرار است. خیره یک دکتر گفت ما رو نشنید، دیگه شو پیدا میکنیم، دیگه شو پیدا میکنیم. بالاخره دکترای هم است که گپه میشنون. بنان ان شاء الله که موضوع شان حل شه، ولی پیگیری کنن مشکل خوده. در غیر از او هم تو مجال و مجول و افسرده و کسل این قدر حالت خوب برای اندیشان خوب نیست، خوب است که دمی جلوگیری کنم. بلاوریدون که تبرزو. السلام علیکم. ملی سلام علیکم. علیکم سلام، صبح بخیر. خوب هستین؟ صبح زیبایتان بخیر. صبح زیبای دفتر صاحب بخیر. خوب هستین؟ تشکر. شما زنده باشین. تشکر. تشکر دفتر صاحب، تشکر از برنامه زیبایتان. دفتر صاحب من سوال داشتم، میخواستم پرسان کنم که چون خانواده ماشموش افغان هستین، مطمئن برادر است و بچه کاکاست و اکثرا در فامیلا برادرها زیاد از طفلا زیاد می باشند، چه قسم می توانیم با بعض خوراکی با وجودی که با فکر است و بعض چیزه است که مثلا شخصا می توانیم طفل خود را کنترل کنیم یا برشان اجازهشان نتونم که بگیرن. مثلا بعض اوقات می شه که یک طفل برادر است، یک کس است از بیرون می خره و این طفل هم اساسا می شه که باید اصلا چیز داشته باشه. کدام رای کنترل است یا کدام رای است که ما میتونیم اینا را کنترل کنیم؟ یک سوال. و سوال دوم استاد محترم که همی طفل، گرچه ما بدون از اینکه پروگرام را از طرف صبح برای دفتر میشنم غیر از اون نمیشه، بدون از اون در USB دارم و همیشه پروگرام را میشنم تا 249 را رسیم به یک موضوعی که پیش ما است، میخواستم پرسان کنم که اگر با یک زبان دیگه با کودک گپ بزنیم، مثلا بدون زبان مادری ما، من مطمئن هستم که شاید تیرم دمو موضوعات که ما مشتم، شاید ما اونجا نشده باشم، یک فکایی هست میگن یک استاد یک شاگرد پرسان کردن که پدرش پرسان کرد بچه این پایین درد میکنه، یه چه قسم از دوایی شاگرد یک ذره تنبل بوده بخاطر که به حساب بگرزه، گفته والا پدر همزه درسای ما در اونجا نرسیده. فکر کنم شاید که همی موضوعات را که مشنام شاید هم در اونجا من نرسیده باشم، میخواستم این را پرسان کنم که آیا درست است با یک زبان دیگه با کودک صحبت کنیم، زبان خارجی دیگه به حساب ای؟ شما چی نظر دارین به این باره؟ بچش چرا نیم، من براتون معلومات میدم. تشکر. اول در قسمت کنترل اولاد ما که چطور میشه،
ما و شما یکی از بحث‌های رو داشتیم که اینام به خوبی اشاره کرد، گفت که شرایط فرهنگی ما اینطوری است. ما در او گفتگو داشتیم که خانواده‌ها دو نوع است، گرچه در طول تاریخ ما انواع مختلف خانواده را با تنوعی بسیار زیاد داشتیم، ولی فعلا در جهان دو نوع خانواده موجود. اگر از نظر اشخاص بگیریم، یعنی تقسیم بندی ها میتونه مختلف باشه، مقصد از نظر اشخاص. اشخاصی که تاثیرگذار است اونجا داشته باشیم دو نوع، یکی نیکلیر فامیلی یا خانواده هسته‌ای، یکی اکستندد یا گسترده. خانواده هسته‌ای به خانواده میگه که پدر مادر اولاد است، حق کمک داره، حق مشوره داره، حق نظر داره، حق مداخله نداره. اما اکستندد یا گسترده وقتی است که بر علاوه پدر و مادر، کاکا، ماما، خاله، عمه، پدرکلان، مادرکلان، هر کس حق مداخله هم داره. هر کس کودک را تام میتونه، هر کس کودک تنبیه میتونه، هر کس نوجوان و جوانه به دل خود به ازدواج هم داده میتونه، یا محبت هم میتونه داده. محبت خب یا حداقل چون محبت خوب است، از هم قایدی که پدر مادر وضع کرده خلافشونه میتونه یک کاری بکنه. ما و شما نوع دوم خانواده رو زیادتر داریم، گرچه باز در کابل خانواده استایی زیادتر است، ولی در اطراف خوب است خانواده گسترده زیاد است. و ایران باید بگویم که تحقیقات نشان میده اولاد بسیار سالم بار میه که در خانواده استایی کلان شده باشه. هر خانواده عیب و نقص خود داره، ولی خوبترین جای برای رشد کودک گفته میشه خانواده استایی است. حتی ما و شما یک تحقیق گفتیم که در پانتون ایل انجام داده بودن که کودک بسیار سالم بار میه که یک نواخت از او پرستاری شده باشه. یک نفر و یک دست و با یک ترس، اگر کس هر رقم او رو خراب کرده. حتی ما و شما در بین چی هم داریم به نام دسمتول میگن، چی میگن کودکی که هر کس میگیریشه میگن اکی بسیار دسمتول میشه، یعنی همه تو باز میمونه. این تاثیرات خود داره، ولی این که ما چطور میتونیم کنترل کنیم، مالی فرض مثال اینا در قسمت پفک اینا گفتن، بعضن این مواد رنگه خوردنش پفک و چپسک و اینا مشکلات ایجاد میکنه، سیستم هاضمی کودک خوش شدیدن صدمه میرسونه. ای مثلا خاصه اینا التفت که بفهمکی مثلا، ولی که چه قسم ما جلوگیری کنیم خود ما و طفل بفهمانیم، یا طفل قسمی قناعت بتیم کیر نخوره، یا هم کاکا و ماما و خاله و عمه و مثلا یک کس دیگه برش می یک چیز را می خره. شما می فهمین بعضی وقت بتنایی نمیشه، تا در سطح ممالک اگه شما در قسمت انقلابا و پیشرفتا بفهمین، بحثی است که میگه یک مملکت وقتی میتونه رشد کنه که ممالک هم جوارشام امور رشد و فکری و آزادی داشته باشه. یعنی به هیچ عنوان افغانستان نمیتونه به یک رشد فکری و به یک جایی برسه در صورتی که همسایه شنوز به فکر سابقه و کنه مانده باشه. به این خاطر در یک کشور انقلابا به تنهایی پیروز نمیشه. تا بحثی وقتی که حالی بحثای انقلاب و سیستما است، مثلا میگه یک سیستمی که مثلا اینا در نظر داره وقتی پیروز میشه که در کل جهان سرش کار شوه، نه در یک منطقه نمیتونه نتیجه. اینا در خانواده هم تنها یک پدر مادر متاسفانه که نمیتونه درست نتیجه گیری کنه. وقتی کل ما دست به دست هم بتیم، هر کس متوجه اولاد خود باشه، فضا خوب میشه. ولی یک چیز فقط باید بگویم که در حدودی که آلی کودک ها از چیزا مصرف میکنه، اینقدر زیاد وسواسی هم نباشه پدر مادر. اگر یک چپس خورد یا پاپوری خورد یا پفک خورد چطور خواهد شد؟ که زیاد تفاوت نمیکنه، نهایتش یک گلوندرد خواهد شدن با یک انتیبیوتیک حل میشه. خود زیاد درگیر از موضوع نسازن. خانواده گسترده ای مشکلات خود داره، ولی از این که ما این مشکل بر ما کلانتر است. مثلا مادر میگیم که کودک اگر یک چیزی نگفتین و گریه کرد، او کار برش نکنین. مثلا کودک یک چیزی گفته، مادر میگه نه. کودک دوتا که گریان کرد، میگه دکتر سر مگه تو قبول کرده بودم، مادر کلان شامت تو کار برش کرد. اینی از او حالت هم کرده، موضوعش خطرناک است. بنابراین خود زیاد درگیر از او موضوع نسازیم. اگر میتونیم کلم کودکار نوی سرگرم بسازیم، کمک کنیم، منعیسی یک کلانتر یک توپ مثلا برشان میخریم، کلشان یک تیم برشان جور میکنیم، بعضن برشان میگیم که شما مثلا به جای اینی غذای خراب. کودکایی که مثلا کمی کلانتر شده از 3 سالگی 2.5 سالگی دیگه کودکای بسیار متوجه میشن دیگه پاره که بچه مینی چیزا بعد از در مقابلش مینی امتیازا را بر شما قائل میشیم. میریم کل ما فرض مثال سوپ میخوریم یک چیزی که مثلا این خودشان مناسب میبینه، این فوتبالتان هم کنین و هم سال سیگپا سدین. و در قسمت از این که دو لسانه چطور بر کودک یاد بتیم، ما گفتیم که کودک در یک زمان توانایی یادگیری 5 یا 6 زبانه داره،
و ایرام گفتیم که کودکی که به دنیا میه فرخنای کلامش است که با هر لسان دنیا اگه خواسته باشه میتونه صحبت کنه. البته موازی گپیس که یعنی مثلا شما وقتی در کلونی یک لسان یاد گرفتین وقتی شما انگلیسی گپ بزنین هر کس میفهمه که شما از انگلستان نیست. در انگلستان برین با مو تیپ و شیپ آرایش خود جور کنین و گپ بزنین، مردم میفهمه که تو از این منطقه نیستی. انگلستان رفتم تو مردم هی اشتکاشن من انگلیسی را میفهمید. و چرا؟ چون از امو انجره فهمیده میشه از نو تلفظی که شما میکنین، ولی اگه از کودکی شما در اونجا کلان شدین باز کسی نمیفهمه، یعنی انجری شما تطابقت با اونجا دارم فرخنای کلام میشه. یعنی کودک در هر منطقی که بزرگ شوه و با مو لسان صحبت کنه میتونه مثل از امونا صحبت کنه، ولی وقتی در بزرگی یاد میگیریم گفیس. اما یک چیز گفته بودیم که اگر میخواییم کودک خوب روش داشته باشه در یک وقت فقط یک زبان، در یک وقت فقط یک زبان. حتی ما سرمی بندش زبان هم که بحث ما بود سر لکنت زبان که صحبت کردیم گفتیم کودکی را ما وقتی میتونیم بگوییم که لکنت زبان داره کو دلسانه نیست، مثلا در خانه یک چیز، در مکتب یک چیز، یا همزمان دلسان، به خاطر اون میتونه در کلام کودک، در روان صحبت کردن کودک مشکل ایجاد کنه. بنان در یک وقت یک زبان، فعلا وقت زبان دیگه برشان نیست، بانین که مو یک زبان خوب یاد بگیرن، باز بخیر در آینده با بزرگ شدنش لسانی که شما مورد علاقه تان است یا نیاز است باز کودک میتونه او رو فرا بگیره یاد بگیره، ولی تا دوری مکتب کوشش کنین با مو یک لسان باشه کودک. و نه اینا همه خواستن که از فیس کورس پیش برن انگلیسی را زمین بر یاد بدن. بازو میتونه بعضن فشار بالای کودک وارد کنه، ولی ایران باز باید بگویم که تحقیقات نشان میده کسایی که مثلا دو لسان یاد گرفته توانایی مغزشان بالاتر است، مغز زودتر پیر نمیشه و این خوبیا را داره، یاد گرفتن لسانهای دیگه فعالیت مغز است، ولی حتما در سنین بالاتر، نه در کودکی.